سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پخت و پزهای خانگی. ما امروز همراه هنگمود سلاتی جایباد با لذت تیار میکنیم. محصولات لازمه برای ما: جواری مکه‌ای کنسرو، لوبیایی کنسرو گرفتم، مایونز، نمک، یک دانه بادرنگ، دو دانه پمیدار و اینجا باشد مرغی یعنی کپچانی. این محصولات برای تیار کردن سلاتی ما لازم است. اینجا مرغی کپچانی شروع میکنیم. میتونید یعنی مرغ آبپز استفاده برید. Bismillahirrahmanirrahim. خداوند کاری ما به فیض و برکت و آبروتی نگاه کنید. مرغ کپچانی چقدر شروع پختگی 4 کنجشک یعنی ریزه میکنیم. ما مرغ کپچانی هم یعنی 4 کنجشک ریزه میکنیم. نمیتر همش یعنی نمیتر میده میکنیم. مرغ میده کریم اکو بادرنگ هم یعنی 4 کنجشک میده میکنیم. بادرنگ هم نمیتر 4 کنجشک میده میکنیم. اکنون یعنی پمیدار است. با پمیدار آبش میگیریم برای اینکه آبش بسیار یعنی سلطاموی بیزیب میکند. آب دار کرده برای همین ما آبی یعنی پمیدار میگیریم دانه کشه. همینطور دانه کشه گیته یعنی خودش میده میکنه. من یعنی داخل پمیدارم میتونید دیگه جزئی خوراکتون به اندازه میشنم. من همیشه یعنی 4 کنجه ریزه کردم. من جواری مکه، لوبیا، مرغ کپچانی، پمیدار، بادرنگ، ماهکو، مایونز، نمک همراه کرده. همیشه یعنی خوش رو آمیخته میکنیم. نمکم پاشیده مکو خوش رو یعنی سلطامو آمیخته میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. چون میبینه سلتی ما هم تیار به حد یعنی اشتیاور. شما هم حتما برای افطار برای نزدیکان خود تیار کنید. کانال ما دستگیری کنید، پرکیساتیه کنید، یارو دوستای دعوت کنید. انشالله باز با دستگیری شما ویدیوهای بهتر و بهتر میشه دوستان. خیر تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.